7 اکتبر 2019 اپراتورهای 911 توی کیپ کورال فلوریدا تماس‌های دریافت میکنن مبنی بر اینکه یه مرد داره یک زن رو تا سرحد مرگ کتک میزنه. پلیس بلافاصله به اونجا اعزام میشه ولی اثری از مرد نبوده. با زنی که مورد ضرب و شتم قرار گرفته بوده صحبت میکنن و اون میگه که من دیشب با دوست پسرم وید ویلسن رفتیم به یک بار، اونجا با هم دیگه دعوامون شده، ماشینمو دزدیده و امروز اومده بود مثلا ماشینمو پس بده ولی طلبکار شده و همینطور که میبینید تا تونسته منو زده. از اونجایی که سر و صورت ملیسا پر از خون بوده پلیس میفهمه که این آدم الان نباید حال عادی داشته باشه و به خاطر همین شروع میکنن به گشتن دنبال وید. ولی نمیدونستن که وید اون روز فقط ملیسا رو کتک نزده بوده بلکه قتلم انجام داده بوده. سلام دوستان، به چنل من خوش اومدید. من نفیس هستم و امروز میخوام براتون در مورد پرونده وید استیون ویلسن تعریف بکنم. پرونده‌ای که این روزها خیلی توی کالیفرنیا صدا کرده و تقریباً دو هفته پیش دادگاهش تشکیل شد و حکمش اومد. اگر قبلا این پرونده رو توی یکی دو تا چنل دیگه دیدید بهتون پیشنهاد میکنم از زبون من هم گوش کنید. به این براتون تعریف بکنم چه اتفاقاتی افتاده. بذارید برگردیم و با نقش اول این پرونده آشنا بشیم. وید استیون ویلسن 20 می 1994 توی کیپ کورال فلوریدا یک دختر و پسر 14-15 ساله صاحب یه پسر میشن. از اونجایی که اصلا سن درست حسابی نداشتن و سنشون خیلی پایین بوده و مسلما نمیتونستن اون بچه رو نگهداری بکنن، پدر و مادر اون دختر تصمیم میگیرن که نوه‌شون حتما باید برای سرپرستی بره و از اونجایی که اینا خانواده‌ای بودن که به کلیسا رفت و آمد داشتن میرن توی کلیسا و اونجا یک زن و شوهر رو پیدا میکنن که حاضر میشن سرپرستی این پسر بچه رو به عهده بگیرن. استیو و کندی خودشون 2 دختر داشتن به نامهای وینی و وندی و اسم این پسر رو هم میذارن وید. این پسر دوران کودکی بسیار بسیار خوبی داشت. نمرات خیلی خوبی توی مدرسه میگرفت، توی ورزش خیلی بچه فعال و خوبی بود و اینکه اصلا یه بچه خیلی عجیبی، خیلی خوب بدون هیچ گونه مشکلی بزرگ میشه تا اینکه توی 13 سالگی فروپاشی شخصیت این بچه شروع میشه. حالا یه چیزی که باید براتون بگم این هستش که مادر بیولوژیکی و یعنی مادر واقعی وید مشکلات روانی داشته و احتمال اینکه وید این مشکلات رو به ارث برده باشه و خب میدونید که یک سری از مشکلات روانی زمانی که آدم‌ها به سن نوجوانی میرسن اگر ارث برده باشن نمود پیدا میکنه. وید هم از 13 سالگی یواش یواش شروع میکنه به تغییر خلق دادن و از همه بدتر این که شروع میکنه به مصرف مواد. من میتونم اسم اون مواد اینجا بگم، یوتیوب گیر میده یا نه، ولی براتون مینویسمش. شروع میکنه به مصرف این مواد و همراه شروع کردن و حالا همراه این دوره 13 سالگی شروع میکنه به توهم زدن، جوری که ادعا میکرده خیلی خیلی جدی که توی گاراژ خونهشون یه سری افراد حتی آدم فضایی وجود دارن. استیو میره چک میکنه، اصلا همچین چیزی نبوده. حتی پلیس هم میاد برای چک کردن این که ببینه واقعا توی گاراژ این خونه چیزی وجود داره یا نه، ولی خب هیچ چیزی وجود نداشته. توهم های وید بوده به خاطر مصرف مواد. وید منزوی میشه، پارانوید میشه و اختلالات خلقیش ظهور میکنه. جوری میشه که خانواده‌اش میبرنش برای برنامه بیکر اکت. بیکر اکت توی فلوریدا یک سرویس اورژانس سلامت روانی هستش که به خانواده‌های ارائه میشه که توش مشکلات روانی وجود داره و احتمالاً نمیتونن برای درمانش اقدام کنن و من حدس میزنم مثلا برای کسایی هستش که توانایی مالی آنچنانی برای پرداخت هزینه‌های حالا درمان روانیشون رو ندارن و این باعث میشه که حالا این وید رو بذارنش اونجا، ولی عملاً هیچ کدوم از درمان ها روی وید جواب نمیده و حتی جوری میشه که وید با پلیس هم درگیر میشه. توی دوران نوجوانی از مدرسه اخراج میشه با وجودی که بچه خیلی خیلی درس خونی بوده. به خاطر اینکه توی مدرسه یه سری چیزا خرید فروش میکرده از مدرسه هم اخراج میشه
ولی وید گفتمتون که توی ورزش خیلی خیلی پسر موفقی بوده، ولی توی اون زمان، چه تو زمان کودکی چه تو زمان نوجوانی و حتی جوانیش، چند بار مسائل برای وید پیش میاد که به سرش ضربه میخوره. حتی توی 18 و 20 سالگیش وید با ماشین تصادف میکنه، با ماشینی که خودش رانندگی میکرده و اونجا سرش ضربه میخوره و پزشکان معتقد هستن که با وجود اینکه هیچ وقت توی سیتی اسکن هایی که از سر وید انجام شده بوده اثری از شکستگی یا خونریزی مشاهده نشده، ولی احتمال خیلی زیاد توی یکی از این بارهایی که به سر وید ضربه خورده دچار یک ضربه مغزی شده و از اونجایی که تمام ضربه ها توی فرانتال لوبش یا لوب پیشانیش بوده باعث شده که دچار یه سری اختلالات بشه که حالا به جاش براتون تعریف میکنم که چه اتفاقاتی افتاده. خلاصه توی 18 سالگیش میگرده و پدر بیولوژیکی خودش یعنی استیون رو پیدا میکنه و با وجود این که پدرش توی شهر دیگه ای زندگی میکرده که 2 ساعت تقریبا فاصله داشته، همدیگر هم 1-2 بار بیشتر نمیبینن، ولی دائما زنگ میزده و از پدرش پول میخواسته و پدرش به خاطر اون عذاب وجدانی که داشته بهش پول میداده. و وید بهتون گفتم آدم خیلی درد سرسازی بوده. از فاصله سالهای 2010 تا 2019 یعنی توی فاصله 9 سال به جرم دزدی، کلاهبرداری و تجاوز دستگیر میشه و هر بار هم میره زندان، ولی زندان عملا هیچ تأثیر مثبتی روش نمیذاشته، باعث نمیشده که به خاطر ترس از زندان رفتن خودش رو تغییر بده، بلکه هر یه باری که میومده زندان میرفته و میومده بیرون بدتر از دفعه قبل میشده و وید دوست دخترم زیاد عوض میکرده. این آدم یک آدم بسیار بسیار زبونباز و یه جورایی دغل بوده و دخترها ازش به عنوان یک آدم چارمینگ قید میکردن. آدمی که خیلی مؤدب بوده، گفتم تو خیلی زبونباز بوده، وارد رابطه میشده و خب خیلی همه چیز اولش گل و گلاب بوده، ولی یهو تغییر رویه میداده و تجاوز میکرده بهشون، کتکشون میزده و تهدید به مرگ میکردتشون، یعنی بهشون گفته اگر حرف بزنید میکشمتون. و جوری بوده یکی از دخترها حتی گفته بوده این آدم اگر جلوش گرفته نشه میتونه راحت آدم بکشه. یعنی شما ببینید که وضعیت این آدم چجوری بوده، ولی کسی جدی نمیگیره این قضیه رو، هیچ کس جدیش نمیگیره، تا اینکه این پسر تو سال 2019 اوایل 2019 بلیتش میبره و با یک دختری آشنا میشه که خیلی دختر ماهی بوده. این دختر اسمش ملیسا مانتانز بوده که بهش میگفتن میلا. میلا برای خودش خونه و زندگی داشته، ماشین داشته، یک سالن اسپا داشته و این آدم، این وید میره باهاش زندگی میکنه و همون موقعی که این دوتا با هم دیگه بودن وید میفته زندان. حالا نمیدونم به چه جرمی، ولی 3.5 ماه میره زندان و میلا منتظرش میمونه و بهش یه فرصت دوباره میده و اصلا فکر نکنید که به خاطر زبون بازی های وید بوده. و بعدش هم میان و با همدیگه خوش و خرم در حال زندگی کردن بودن تا اینکه 6 اکتبر 2019 فرا میرسه. یک باری بوده به نام بودا. توی اون بار اون شب موسیقی زنده بوده و افراد خیلی زیادی اون شب میرن به اون بار و میلا و وید هم میرن اونجا. میلا و وید میرن اونجا با هم دیگه مواد مصرف میکنن، مشروب میخورن و خوش میگذروندن. تو همین حین یک پسری به نام جیسن شپرد که اون شب اونم با دوست دخترش اونجا رفته بوده و دوست دخترش بعد از اینکه بالا یه مقداری نوشیدنی مصرف میکنن میاد و با وید آشنا میشه. یکم که میگذره هول و هوش ساعت 10 شب وید پاشو میکنه توی کفش و به میلا میگه الا و بلا امشب ما باید بریم خونه جیسن. چرا آخه؟ چرا ما باید بریم خونه کسی که نمیشناسیمش؟ میلا اینو میپرسه و از وید اصرار، از میلا انکار و واقعا میلا دلش نمیخواسته بره خونه کسی که نمیشناختتش، به خاطر که میلا آدم سالمی بوده و مغزش درست کار میکرده. واقعا تو شبی که اومدی مواد مصرف کردی، شبی که اومدی مشروب خوردی، بعدش هم بلند شی بری جایی که طرفو نمیشناسی، واقعا چرا باید همچین کاری بکنیم؟
و میلا یه اخلاقی داشته، یه عادتی داشته در اصل، و این بوده که هیچ وقت همراه خودش کیف نمی برده. خودش میگه من همیشه 2 تا موبایل همراهمه که کارت اعتباری رو میذارم تو بک کیس موبایلم و همیشه وقتی که با یکی میرم بیرون سویچم یا حالا کلیدایی که دستم هستش رو بهش میدم، بهشون میگم که حالا اگر شما کیف دارین یا حالا جیب دارین سویچای منو بذارید توی جیبشون. و اون شب هم همین کارو کرده بوده، همراه خودش کیف نبرده بوده و کلید و اینهاشو داده بوده به وید، سویچ ماشینش و اینها رو، و اونم گذاشته بوده توی جیبش. و وید عصبانی میشه و قاطی میکنه و که من میخوام برم خونه جیسن و تو چرا همراه من نمیای، و به حالت قهر از بار میاد بیرون همراه جیسن و میگه که من میخوام برم وسایلم از توی ماشینت بردارم. به خاطر همین موبایلش رو میذاره پیش میلا و سویچ ماشین میلا هم تو جیبش بوده، میخواسته بره وسایلش از توی ماشین برداره دیگه. با هم دیگه میرن بیرون. وقتی میرن بیرون دیگه الان حدودای ساعت 1:30-2 بعد نصف شب بوده. با جیسن میان بیرون و میسن بیرون بار و همونجا چشمشون به 2 تا دختر میفته. این 2 دختر میخواستن اوبر بگیرن و برن خونه. وید از یکی از دخترها خیلی خوشش میاد میپره جلوی اون یکی دوستش و بهش میگه که هی سلام، دوستتو به من معرفی نمی کنی؟ دخترم یه نگاهی به وید میکنه و میگه که اوکی، به خودش میگه که اوکی این پسر خیلی پسر خوشتیپیه، قد بلنده، باحاله و خیلی مؤدبه، دوست دارم که خیلی وقت تو رابطه نیست، چرا که نه به هم آشناشون میکنم. ولی اول بیان براتون بگم که این 2 تا دختر کی بودن. کریستین ملتون و استفانی سویلرز که البته الان اسم خانوادگی شوهرش یعنی جانسون رو گرفته، حدود 15 سال بوده که با همدیگه آشنا بودن. این 2 تا توی دبیرستان توسط دختر خاله کریستین یعنی سامانتا که دوست حالا استفانی بوده و دختر خاله کریستین با هم دیگه آشنا میشن و بعد از اون تبدیل میشن به دوستای خیلی خیلی صمیمی، جوری که حدوداً 20 سالشون که میشه از فلوریدا میرن به کلرادو و اونجا شروع میکنن با هم دیگه توی یه رستوران کار کردن، با هم دیگه زندگی میکردن و خیلی خیلی با هم دیگه دوستای صمیمی بودن، تا اینکه بعد از مدتی تصمیم میگیرن که برگردن به کیپ کورال و استفانی مجبور میشه با پسرش برن خونه مامانش زندگی کنن، ولی کریستین میره جدا زندگی میکنه، دیگه پیش مامانش اینا زندگی نمیکنه و میاد یه خونه جدا میگیره و با گربهش مانتی با هم دیگه زندگی میکردن و توی یک رستوران به نام دافیش جفتشون با عنوان گارسون شروع میکنن به کار کردن. ولی اینکه خونه هاشون از همدیگه جدا کرده بودن عملا باعث نمیشه که از همدیگه هم جدا بشن، چه سر کار همدیگه رو میدیدن چه بعد از کار که میومدن با همدیگه قرار میذاشتن. و اون روز 6 اکتبر هم استفانی که متوجه شده بوده توی بودا بار اون شب موزیک زنده هست و تا الان هم اونجا نرفته بودن، به کریستین زنگ میزنه، میگه میای بریم؟ کریستین هم میگه آره خیلی خوبه. استفانی هم بهش میگه اوکی پس من میام دنبالت و اوبر میریم به خاطر که میخوام بریم اونجا حالا مشروب بخوریم مست میشیم نمیتونیم رانندگی کنیم. و همین کار هم میکنن، میرن با هم دیگه بودا بار اونجا مشروب میخورن و یه تایمی هم با هم دیگه خوش میگذرونن، با افراد خیلی زیادم اونجا صحبت میکنن و از بار میان بیرون، ایستاده بودن اوبر بگیرن و همونطور که بهتون گفتم یه پسر میپره جلوشون. وید خودش رو به نام جونیور یا مخففش میگه من جی آر هستم، اسم اصلیش رو بهشون نمیگه و خب میگه که به دخترها میگه که بیاین افتر پارتی بریم خونه جیسن. و حالا اینکه چرا این آدم اینقدر پررو بوده که در هر صورت میخواسته حالا یا دوست دختر خودش رو یا دو دختر بکشه ببره خونه جیسنی که تازه باهاش آشنا شده بوده رو من واقعا نمیدونم و اصلا اهمیتی هم نداره. ولی هر چیزی که بوده دخترها قبول میکنن به خاطر اینکه جی آر خیلی آدم موجهی بوده. بعد جی آر میگه اوبر نگیرید من خودم ماشین دارم و میبرتشون کنار داچ هلکت خاکستری $80,000 میلا و میگه این ماشین منه، ولی از اونجایی که من الان خیلی مست هستم جیسن تو بشین. جیسن هم میگه آخ جون کی دلش نخواد با یه ماشین $80,000 رانندگی کنه. خلاصه میرن خونه جیسن و مامان جیسن هنوز بیدار بوده و از اینکه
جیسون دوستاش اون موقع شب آورده بوده خونه، اصلا خوشحال نمیشه، عملا هیچ کدومشون رو تحویل نمیگیره و اینا هم پا میشن میرن توی اتاق جیسون که ته راهروی خونه بوده و یه در پشتی هم داشته که میتونستن خیلی راحت برن توی حیاط پشتی. و به محض اینکه میرن توی اتاق جیسون، کریستین و جی آر، من الان بهش میگم جی آر فعلا، شروع میکنن به برقرار کردن رابطه. استفانی و جیسون که معذب بودن خب نمیخواستن اونجا بشینن، از در پشتی میرن توی حیاط، میشنن با هم دیگه حرف میزنن، سیگار میکشن، دوباره مشروب میخورن. و توی فاصله 2 ساعته‌ای که اینا توی خونه جیسون بودن، کریستین و جی آر چند بار از اتاق میان بیرون و دوباره برمیگردن. خلاصه بعدش هم میرن دوباره میشینن و دوباره با همدیگه مواد مصرف میکنن و اینجا بوده که هر کدوم برای خودشون مواد داشتن. یعنی هم جیسون مواد خودش رو مصرف میکرده، هم جی آر خودش مواد داشته و مصرف میکنن با هم دیگه. و یهو صدای داد مامان جیسون میره بالا که دیگه خیلی دیر وقته، ساعت 4 صبح اینا باید برن خونهشون. و اینجا بوده که تازه دخترها میفهمن که جیسون و جی آر تازه با همدیگه آشنا شدن و اصلا مثل خودشون که خیلی طولانی مدت همدیگه رو میشناسن، نه اصلا همدیگه رو نمیشناختن. و کریستین میگه اوکی اشکال نداره، بلند شید برید خونه ما. میان بیرون و سوار ماشین میشن. وید بلد نبوده با ماشین دنده‌ای رانندگی کنه. با ساعت 4 صبح دم در خونه جیسون اینا یک عالم صدای گاز ماشین رو در میاره. جیسون هم خیلی عصبانی میشه، میاد بهش میگه که هی داری چی کار میکنی در خونه ما؟ همسایه‌ها الان بیدار میشن، ماشین این لعنتی رو اینجا ول کن و برو فردا صبح بیاورش دار ببرش، اینجا صدا نده، با اوبر برید. و خودش میشینه پشت ماشین و از توی درایوی ماشین رو میاره توی خیابون پارک میکنه و میره توی خونه در رو میبنده. استفانی هم میگه ولش کنید اوبر میگیریم. اوبر میگیره و وقتی اوبر میاد تازه وید متوجه میشه که موبایلش همراهش نیست. برمیگرده به همراه کریستین دم در خونه جیسون. 10 دقیقه معطل میکنن ولی جیسون دیگه درشون باز نمیکنه. سوار اوبر میشن و میرن توی خونه کریستین و کریستین و استفانی اونجا خیلی خوشحال بودن که امن رسیدن خونه، به خاطر که تنها نگرانیشون این بوده که وید نمیتونست رانندگی کنه و از اینکه بخوان سوار ماشینش بشن و خدای نکرده تصادف کنن و براشون اتفاقی بیفته ناراحت بودن. به خاطر همین الان که سالم رسیده بودن خونه خیلی خیلی خوشحال بودن. یه چند دقیقه استفانی پیششون میشینه ولی از اونجایی که فردا شیفت بوده و باید میرفته سر کار و پسرش هم دیگه باید میبرده مدرسه، کریستین رو میکشه کنار و بهش میگه کریستین من باید برم، ولی اگر فکر میکنی که نسبت به بودن وید توی خونت ناراحت هستی اشکالی نداره، من میمونم، یا اینکه ویدو میکنیم بیرون. ولی استفانی با ذوق بهش میگه نه این پسر خیلی خوبه، چاله لپش هم دیدی چقدر چاله لپش باله، من خیلی ازش خوشم اومده و دوست دارم بازم باهاش وقت بگذرونم، نگران نباش هیچ اتفاقی نمیافته، برو. همدیگر رو میبوسن و استفانی میاد میره سر خونه و زندگی خودش. اونجا که خیلی خسته بودن کریستین میره بخوابه. کریستین وقتی میخواسته بخوابه یه نیم تنه و لگینگ برش بوده، میره میخوابه و وقتی خوابش میبره حدودای ساعت 6-6:30 صبح بوده. وید تصمیم میگیره که باید کریستین رو بکشه بدون هیچ دلیلی. میره میشینه بالای سرش، دستشو میندازه گردنش، شروع میکنه به فشار دادن. کریستین بیدار میشه، شروع میکنه به تقلا کردن و از خودش دفاع کردن. تو همین حین ناخن مصنوعی هاش میشکنه و خب داشته تقلا میکرده و وید شروع میکنه به کتک زدنش. انقدر کتکش میزنه که بعدش تمام آثار کبودی و شکستگی روی بدنش بوده، چه از لحاظ ظاهری چه داخلی. یعنی انقدر شدید کتک میخوره که بعداً پزشکی قانونی میگن حتی آثار کبودی روی اعضای داخلی بدن کریستین مشخص بوده. خلاصه تا میتونسته کریستین رو میزنه و بعد هم دست میندازه روی گلوش و خفش میکنه. بعد کریستین رو میپیچه توی ملافه رو تختی،
با لباسهای کریستین که از توی حالا کمد کشو نمیدونم برمیداره دور اون رو میبنده. تصمیم میگیره که بکشه ببرتش از خونه بیرون، ببره جنازه‌اش رو سربنیست بکنه و سویچ نیسان ورسای مشکی کریستین رو هم برمیداره. جنازه رو بکش از اتاق میاره بیرون، میبینه خیلی سنگینه، از پسش بر نمیاد، به خاطر همونجا میندازتش از بین اتاق خواب و آشپزخونه و گوشی آیفون کریستین رو هم برمیداره و از اونجایی که گوشی موبایلش فیس ریکگنیشن آیدی داشته میگیرتش جلوی صورت کریستین، قفلش رو باز میکنه و موبایل و ماشین کریستین رو برمیداره و از اونجا میره. شروع میکنه به زنگ زدن به میلا. این آدم خیلی پرروه. خب قاعدتا میلا ساعت 6:30 صبح خواب بوده، جواب تلفنش رو نمیده. حالا برگردیم به میلا. میلا شب قبل موقعی که از بار میاد بیرون، همون موقعی که میرسه بیرون میبینه ماشینش با 4 نفر آدم توش از جلوی چشمش رد میشن و میرن و شوک میشه. اصلا باورش نمیشده که وید بدون اجازه اون ماشینش رو برداشته و برده. و همون موقع بوده که دوستش امی هم همزمان از بار میاد بیرون و ماشین میلا رو میبینه. برمیاده به میلا میگه کی ماشین تو برد؟ و اونم میگه که آره وید بدون اجازه من ماشینمو دزدید. بهش میگه که خب اوکی بیا بریم خونه ما امشب بمون. و الان میلا توی خونه امی خوابیده. وقتی بیدار میشه موبایلش رو نگاه میکنه و میبینه یک عالمه میست کال از یه شماره ناشناس داره. به شماره زنگ زنه و به محض اینکه تماس برقرار میشه پشت خط کی بوده؟ وید پررو. وید برمیگرده بهش میگه که سلام عزیزم کجایی؟ من باید ببینمت. و میلا هم بهش میگه معلومه که باید همدیگه رو ببینیم، به خاطر که باید بیاید ماشین و حالا گواهینامه و سویچ منو پس بدی و رابطه رو هم برای همیشه تموم بکنیم. ویدم بهش میگه اوکی عزیزم باشه اصلا مشکلی نیست، کجا ببینمت؟ و میلا بهش میگه که بیا در اسپا. تقریبا یک ساعتی بعدش امی و میلا میرسن در اسپا و میلا میبینه که ماشینش نیست. وید با ماشین خودش نیامده، با یه نیسان مشکی وایساده منتظرش. خیلی عصبانی میشه، از ماشین امی پیاده میشه و میره از پنجره سمت شاکت برمیگرده به وید میگه ماشینم کو؟ نگو که بالای سر ماشینم آوردی، این ماشین کیه که باهاش اومدی؟ ویدم بهش میگه که عزیزم سوار ماشین شو، همه چی برات توضیح میدم. میلا میگه نه من نمیخوام سوار ماشین شم، همینجا برا من بگو چرا ماشین من رو نیاوردی، ماشین من کو؟ ماشینش گرون بوده دیگه، خب معلومه باید بترسه که ماشینش کجاست. ولی وید بهش میگه که تا سوار نشی قضیه رو بهت نمیگم. دوباره شروع میکنن به کشمکش که من سوار نمیشم، باید سوار بشی. وید از کوره در میره، یقه لباس میلا رو میگیره و یه مقداری از موهاش هم میاد توی دستش و میکشتش و سعی میکنه هر جور میتونه میلا رو سوار ماشین کنه. ولی میلا دستش رو میگیره به بالای اون قسمت چارچوب ماشین و سعی میکنه هر جور میتونه از خودش دفاع بکنه که نتونه سوار ماشین بشه، به خاطر که میلا فقط به این فکر میکرده که وید الان انقدر عصبانی هستش که اگه من سوار ماشین بشم قطعا میبره منو سربنیست میکنه و منو میکشه. تو همین کشمکش هایی که وید داشته سعی میکرده که میلا رو سوار ماشین بکنه، لباس میلا پاره میشه. ویدم عصبانی از ماشین پیاده میشه و میره به سمت میلا و از اونجایی که ماشین رو پارک نکرده بوده ماشین میاد از کنارشون رد میشه، میخوره به پاشون و میخوره به یک ماشین دیگه و وای میسته. وید میفته روی میلا روی زمین و مشت بوده که حواله میلا میکرده. میلا موفق میشه از زیر دست وید فرار بکنه، میره به طرف پله هایی که میرفته به طرف سالنش و میله های حالا پله ها رو میگیره، ولی وید میاد شروع میکنه به مشت کوبیدن بهش. آدم های زیادی اون موقع اونجا جمع شده بودن و اینها همون آدم هایی هستن که داشتن تماس میگرفتن به 911 و گزارش این حالا کتک کاری رو میدادن. و یهو وید توی یکی از همین مشت کوبیدنهاش بوده که مشت میکوبه توی صورت میلا، مشت میخوره به دماغ میلا، میپکه دماغش و خون بوده که میپاشه به سر و صورت حالا میلا و یه مقداری هم خون میریزه روی خود وید. I remember he got me so straight on and blood just went
crazy everywhere. اینجا وید میلا رو ول میکنه. یکی از همسایه ها که یک مقداری فاصله داشته با اون صحنه در استودیوش رو باز میکنه و به میلا میگه که میلا بیا تو، و میلا میره اونجا، در رو قفل میکنن و وید که دیگه دیده بوده که مردم دارن به پلیس تماس میگیرن سوار ماشین میشه، فرار میکنه و میره یه خیابون اون طرفتر. توی پارکینگ جو کراب شاک پارک میکنه. پلیس دنبالش بوده دیگه، با توجه به اینکه شماره ماشینش رو بهشون داده بودن موفق میشه ماشین وید رو توی اون حالا به اصطلاح پارکینگ پیدا بکنه. ولی موقع که میره و باهاش صحبت میکنه و میبینه که وید لخت خونیه و با یک ماشین که حالا ماشین خود وید نبوده دیگه توی اون پارکینگ، بهش میگه که بیا پایین. ولی وید به جای اینکه بیاد پایین، ماشین روشن بوده، فرار میکنه. اینجا بوده که پلیس که شماره نیسان ورسا رو توی سیستم سرچ کرده بودن و متوجه شده بودن که این ماشین متعلق هستش به کریستین ملتون، شروع میکنن به گشتن دنبال هم ماشین و هم پیدا کردن کریستین که ببینن کریستین کجا هستش. پلیس میرن در خونه کریستین و قبلش با استفانی تماس میگیرن و استفانی میگه که کریستین الان خونه هستش. پلیس میفهمن که از اونجایی که کریستین نه تلفنش رو جواب میده، ماشینش هم دزدیده شده، میرن داخل خونه و با جنازه کریستین روبرو میشن. وید میدونسته که الان دیگه پلیس 100% دنبالش هستش. توی حینی که داشته فرار میکرده در یه مدرسه راهنمایی با دایانا رویز روبرو میشه. طبق حرف خود وید از دایانا آدرس میپرسه، بعدم بهش میگه بیا برسونمت و دایانا با میل قبول میکنه. ولی اینجا داستان وید یه ذره عجیبه. توجه بکنید که وید لباس تنش نیست. چرا دایانا باید قبول بکنه که سوار ماشینش بشه؟ بذارید یه ذره با دایانا آشنا بشیم. دایانا رویز 43 ساله با نامزدش اسکات انن و 2 فرزندش توی خونه زندگی میکردن. دایان توی موسلاج بارتندر بوده و هر روز صبح میرفته سر کار و به خاطر اینکه حالا یکی از همسایه هاشون هم همون نزدیکی کار میکرده و ماشین داشته، هر روز صبح با اون میرفته سر کار. ولی متاسفانه اون روز 7 اکتبر اون کسی که همراهش میرفته براش مشکل پیش اومده بوده و دایانا میگفته که خب که اشکال نداره، پیاده میرم. پیاده راه میفته میره و اینجا بوده که با وید روبرو میشه و سوار ماشین وید میشه. وید میبرتش یه ذره جلوتر و متاسفانه دایانا رو خفه میکنه. میبرتش توی یک پارکی که یک ذره حالا دور بوده یا یه جایی بوده که کسی نمیدیدتش، به راحتی نمیتونسته جنازه رو پیدا بکنه. جنازه دایان رو میندازه. یه چیزم که باید بهتون بگم این هستش که موقعی که دایان سوار ماشین میشه، کیفش دم در اون مدرسه راهنمایی میفته روی زمین و اینجا هم سواله که خود وید هیچ وقت اعتراف نکرده که چه اتفاقی افتاده. چطوری دایان با کمال میلش سوار ماشین تویی که لباس تنت نبوده شده، در حالی که کیفش افتاده و متوجه هم نشده که چون حالا کیفش کیف کوچیکی نبوده که کیفش افتاده روی زمین. خلاصه جنازه رو میبره و توی اون پارک میندازه، ولی متوجه میشه که دایان هنوز زنده است. سوار ماشین میشه و چند بار از روی بدن دایان رد میشه، جوری که بعداً توی اعترافاتش به بازپرسا گفته میخواستم مثل اسپاگتی بشه. She didn't think I gave her a kiss goodbye. Had you? Of course. و حالا خوش و خرم با کمال پررویی میدونسته که باید از شهر فرار بکنه، به خاطر اینکه پلیس دنبالشه. به خاطر همین نیاز به پول داشته، به خاطر که میدونید که الان کاملا بدون هیچ گونه پول و این چیزایی هستش. میاد میره سراغ مردی به نام جاش رو نمیشناخته ها. وید قبلا یه مدتی برای یکی از دوستای جاش کار میکرده، ولی 1-2 بار جاش رو دیده بوده. میخوام بهتون بگم این آدم چقدر پر رو هستش. میره به جاش میگه که باید به من پول بدی، به خاطر که من یه کاری کردم، باید هر جور شده از شهر فرار کنم. جاش هم اولش خب نمیخواسته بهش پول بده دیگه، ولی برمیگرده به جاش میگه You don't understand جاش. I killed people last night. جاش تو متوجه نیستی، من آدم کشتم دیشب. و جاش خیلی میترسه، بهش میگه که باشه میرم برات پول بیارم.
از اونجا میاد بیرون و با پلیس تماس میگیره و وید متوجه میشه ولی دیگه ماشین رو با خودش نمیبره. نیسا مرسا رو اونجا ول میکنه و میره یه خونه پیدا میکنه که این کسایی که توی این خونه پیدا میکردن واقعا آدمای خوششانسی بودن. خانواده امنز روز قبل رفته بودن برای تعطیلات اوهایو و الان خونهشون خالی بوده. وید میره شیشه پشتی خونه رو میشکنه، وارد خونه میشه و از اونجا 3 بار با باباش تماس میگیره. توی این 3 بار اولش قضیه رو برای باباش تعریف نمیکنه. میگه من یه کار بدی کردم که 2 نفر دیگه بین ما نیستن. بعد پدرش میگه که من هنوز سر کارم، بعد زنگ بزن. بعد که زنگ میزنه قضیه رو برای پدرش تعریف میکنه و پدرش بهش میگه که دوباره ساعت 10 شب به من زنگ بزن ببینم چی کار میتونم برات بکنم. و پلیس دنبال وید بوده دیگه. پلیس اومده بوده به تمام دور و بری‌های وید تماس گرفته بوده و بهشون گفته بوده که اگر وید باهاتون تماس گرفت باید با ما تماس بگیرید و آدرسش رو بهمون بدید. و الان استیون تستاسیکای 41 ساله، پدر بیولوژیکی وید که ازدواج هم کرده بوده، میدونسته که اگر خبر نده که وید کجاست هم دستش حساب میشه. ولی وقتی که ساعت 10 شب دوباره وید باهاش تماس میگیره و شروع میکنه با هیجان قضیه 2 تا قتل رو، قتل کریستین و قتل دایانا رو تعریف میکنه، استیون دودل میشه. میگه که خب این بچه منه، من کار خاصی تا الان براش نکردم، فراریش میدم. ولی بعد یهو به خودش میگه اگر مامان من، خواهر من یا همسر من کشته شده بود، آیا دلم میخواست که پدر و مادر اون قاتل چجوری با قاتل برخورد کنن؟ دلم نمیخواستش که قاتل عزیزای من پیدا بشه. به خاطر همون جوری که تلفنش روی اسپیکر بوده و داشته با وید صحبت میکرده، بهش میگه اوکی بهت کمک میکنم، آدرس بده برات اوبر بفرستم. و وید هم وید نخود تو دهنش خیس نمیخوره ها، حالا میبینید. وید آدرس میده و همسرش که داشته میشنیده آدرس رو، همون موقع آدرس رو برای پلیس میفرسته و استیون همینجور با پسرش صحبت میکنه و در حین صحبت کردن متوجه میشه که پلیس ریختن دور اون خونه و خونه رو محاصره کردن. برمیگرده به وید میگه بهتره دیگه دستگل جدیدی به آب ندی، خرابکاری نکن، دست رو بذار روی سرت و خودت رو تسلیم کن. و در کمال تعجب وید به حرف پدرش گوش میده و خودش رو تسلیم میکنه. ولی توجه داشته باشید که در حال حاضر وید فقط به خاطر قتل کریستی و کتککاری میلا دستگیر شده بوده. هنوز از دایانا کسی خبر نداشته، از قتل دایانا، و استیون هم حرفی نمیزنه. ولی 1-2 روز بعدش خود وید از توی زندان زنگ میزنه به میلا، اعتراف میکنه که 1 نفر دیگر رو هم کشته، جای جسد رو هم لو میده. و 3 روز بعد از به قتل رسیدن دایان، جنازه دایان که در حال تجزیه بوده پیدا میشه و متاسفانه جنازه دایان خیلی شکل وحشتناکی داشته، به خاطر اینکه حیوان‌ها دماغ و گوشهاش رو خورده بودن. گفتم جنازش در حال تجزیه بوده و با توجه به اینکه چند بار ماشین از روش رد شده بوده اصلا شکل مناسبی نداشته. خب دادگاهش 5 سال طول میکشه. گفتمتون که همین 23 جولای برگزار شده و یکی از دلایلی که دادگاهش انقدر طول میکشه به خاطر این بوده که یکی از وکیلهاش میمیره و به خاطر همین مقدار دادگاه میفته عقب. بگذاریم از اینکه خودش اصلا قبول نمیکرده که قتل انجام داده و قتل رو میندازه تقصیر جیسن و حالا یه سری چیزهای دیگه، ولی کاملا مشخص بوده به خاطر که اعتراف کرده بوده به قتل، به پدرش اعتراف کرده بوده، به میلا اعتراف کرده بوده و کاملا هم مدارک بر علیهش بوده. دی ان ایش پیدا شده بوده توی صحنه‌های قتل و خون دایان روش پیدا شده بوده، دی ان ای دایان روی وید پیدا شده بوده. جالب اینجاست که بدونید که وکیلش توی جلسه دادگاه اعلام میکنه عملاً که ما قبول داریم که این قتل انجام داده.
ولی بهش مواد دادن، در حالی که حالا یه سری چیزا رو من بهتون گفتم اینها مهم بودن، در حالی که جیسن اعتراف میکنه که من مواد بهش ندادم و اون شب هر کدوممون که مواد مصرف کردیم خودمون همراهمون مواد داشتیم، مواد خودمون بوده. در حالی که وکیلش میگه نه این بهش مواد داده بودن و این قتل که انجام داده بوده به خاطر اثراتی هستش که مواد روش گذاشته. ولی وکیل محترم حتی به خاطر حرفای تو هم تره خورد نمی‌کنن، ولی حالا مواد مصرف کنن. یعنی هر کسی مواد مصرف بکنه باید راه بیفته تو خیابون آدم بکشه. دکترهایی که حالا روانپزشکایی که روش تحقیقات انجام داده بودن خیلی زیاد اختلال توش پیدا میکنن. دپرشن، افسردگی، انگزایتی، اضطراب، بایپولار، اختلالات اسکیزو افکتیو، اسکیزوفرنی. خود وید گفته بوده که من اختلال ADD دارم و افسردگی دارم و مانیا، یعنی خودش هم حالا به یه سری از اختلالاتش اعتراف میکنه. در نهایت هم پزشکا این اختلال رو براش تشخیص میدن. خود اختلالات اسکیزو افکتیو و اسکیزوفرنی شامل توهم و هذیان هم هستن. و من بهتون گفتم که وید توی بچگی و توی بزرگسالی چند بار به سرش ضربه خورده بوده و در نهایت تشخیص پزشکا این بوده که فرانتال لوبش یا همون لوب پیشانی به خاطر اینکه ضربه خورده بوده باعث شده حالا یه سری از این کارا رو انجام بده. که کارکرد لوب پیشانی توی قضاوت، تصمیم گیری، آینده نگری، شعور و این چیزا هستش. بعد یه چیزی، وید خیلی تتو داشته روی بدنش. توی زندان هم صورتش رو تتو میکنه که چیزایی که تتو میکنه توی زندان آرم نازی ها بوده و یک لبخند جوکر. قبل از دادگاه وکلاش از قاضی درخواست میکنن که صورتش رو حالا گریم کنن و بپوشونن. قاضی قبول میکنه ولی خود وید نمیخواد قبول بکنه که این صورتش پوشونده بشه. میخواسته با حتما به اصطلاح این ظاهر خیلی خفنی که برای خودش درست کرده بوده توی دادگاه حاضر بشه. ولی در نهایت هیچ کدوم اینها تأثیری نمیذاره. هیئت جوری با رأی 9-3 حکم اعدام با مواد کشنده رو براش در نظر میگیرن و باورتون نمیشه که توی تیک تاک این آدم چقدر طرفدار پیدا میکنه و چقدر از نظر آدم ها این آدم جذاب بوده. میدونید چرا؟ به خاطر که موقعی که حکم مرگش رو اعلام میکنن هیچ عکس العملی نشون نمیده و کاملا خونسرد بوده. ولی در هر صورت هر تصمیمی که داشته میگن خیلی میخواسته بد بوی باشه و معروف شده. به هر حال به خاطر این خونسردی بیش از اندازه‌ای که توی دادگاه داشته، چه در تمام مراحلی که باید حتما ویدیوشو بچه‌ها ببینید، چه در تمام مراحلی که دادستان داشته پروندهش رو میخونده، چه در تمام مراحلی که شاهدها اومدن شهادت دادن، کاملا با یک حالت خونسرد و یه چیزی که انگار مثلا همه حرفاتون به هیچ جام هم نیست نشسته و با آدم ها نگاه میکنه. و یه جوری هم هستش به خاطر اون لبخند جوکری که روی صورتش کشیده. من در تمام مدتی که داشتم دادگاهاشو نگاه میکردم احساس میکردم داره لبخند میزنه، با وجودی که لباش لبخند نمیزد، ولی به خاطر اون لبخند جوکری که روی صورتش بود واقعا احساس میکردید که داره لبخند میزنه و من واقعا احساس میکردم که توی چشماش هیچی نیست، خالیه، خالی از هر گونه احساسه. حتما ببینید. خب مرسی که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. من اینجا اگر که تا اینجا اومدید باید یه چیز رو بهتون بگم. من خودم نشستم دادگاهاش رو نگاه کردم. دادگاه‌های خیلی طولانی بود و خیلی هم حالا تکه از جاهای مختلف من دادگاهش رو دیدم. احتمال این که شما هم حالا از کانال‌های دیگه ببینید این رو و احساس کنید تکراری هستش زیاده. پس لطفاً اگر تا اینجا ویدیو اومدید و توی کانال‌های دیگه دیدید و خواهید دید فکر نکنید که ما از هم دیگه کپی کردیم، به خاطر که در حال حاضر از این آدم فقط دادگاهاش در دسترسه و من بر همه کسایی که قراره الان توی یوتیوب فارسی براتون این پرونده رو کاور کنن دادگاهاشه. به خاطر همین بعید نیستش که یک سری اطلاعاتمون یکی باشه. خب اگه تا اینجای ویدیو اومدید حتما لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. من چنل قدیمی رو مجبور شدم بذارم کنار و حالا همینجا یه سری پرونده های جدید دوباره براتون کاور میکنم، همین که یه سری از پرونده های قدیمی اون چنل رو مجبورم بیارمشون اینجا. لطفا اگر که از سبک اجرای من خوشتون اومد سابسکرایب کنید
لایک کنید و برام کامنت بذارید. خب مراقب زیبایی هاتون باشید. میدونید دوستتون دارم. توی ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا.